تو این ویدیو میخوایم صندوق‌های سرمایه‌گذاری رو با هم مقایسه کنیم و ببینیم کدوم از همه بهتره. پس تا انتهای ویدیو همراه ما باشید. به نام خدا، سلام. با پارت 4 دوره آموزش بورس در خدمتتونیم و توی این ویدیو می‌خوایم صندوق‌های سرمایه‌گذاری رو با هم مقایسه کنیم. قبل از اینکه کار رو شروع کنیم ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش هم فعال کنید تا پیام ویدیوهای بعدی ما هم براتون بیاد و از ویدیوهای بعدیمون جا نمونید. قبل از این دوره ما دوره جامعه پرسکشن رو برگزار کردیم که وقتی وارد چنل بشید تو قسمت پلیلیست ها اگر صفحه رو بالا بکشید میتونید دوره جامعه پرسکشن رو با این تصویر قرمز رنگ ببینید. این دوره خیلی دوره مهمی و اگر می‌خواید تریدر بشید این دوره قطعا بهتون کمک میکنه، پس حتما تماشا کنید. اما بریم سراغ کارمون. برای مقایسه صندوق ها ما میتونیم از سایت فیبیران استفاده کنیم، fibiran.ir. بریم یه سر به این سایت بزنیم. این صفحه اصلی چارته که ما میایم قسمت صندوق ها و اینجا میتونیم فهرست صندوق های سرمایه‌گذاری رو ببینیم. اینجا هم میتونیم تفکیک شدهش رو ببینیم، صندوق های درآمد ثابت، صندوق های در سهام، صندوق های مختلط و غیره. الان بریم فهرستشون رو با هم ببینیم. خب این فهرست صندوق هاست که اینجا نوعشون رو می‌نویسه، ارزش کل داراییشون رو می‌نویسه، دوره تقسیم سود. بعضی از صندوق ها مثلا هر ماه، هر 3 ماه، هر 6 ماه یه سودی رو بین سهامدارا تقسیم میکنن که خب اکثرا هم می‌بینید که ندارن، اما بعضیشون هم دارن که میتونید اینجا ببینید. قیمت صدور و ابطالشون رو نوشته. قیمت آماری هم توضیح میدم بهتون بعداً، اما معمولا همون قیمت ابطالشه و نزدیک به قیمت ابطال و صدور. اینجا هم می‌بینید که مثلا همون قیمت ابطال، اینجا همون قیمت ابطاله، نه همون نزدیک به این اعداد، خیلی تفاوتی نداره. حالا بعداً توضیحش هم میدم. و بازدهشون رو گفته، بازده یک ساله‌شون چقدر بوده. مثلا در سال گذشته این صندوق 56% سود داده، این صندوق 90% سود داده و مثلا این صندوق 64% سود داده. اینجا میتونیم ترتیب بدیم که از بیشترین به کمترین مثلا به ما نشون بده و میبینیم که صندوق سهام کیان بهترین عملکرد رو داشته توی بازه یک ساله و حدود 90% سود داده. و ضامن نقشه‌بندی، میایم سراغ این ضریب آلفا و بتا. ضامن نقشه‌بندی، بعضی صندوق‌ها یک ضامن نقشه‌بندی دارن. یعنی چی؟ وقتی بازار میره تو ضرر، خب این صندوق‌ها هم سهام‌هایی رو خریدن توی بازار و فروششون وقتی شما بخواید از صندوق خارج بشید، این فروش ممکنه برای اونها هم سخت باشه. بعضی از این صندوق‌ها یه ضامن نقشه‌بندی دارن که هر وقت شما بخواید اینا میتونن در لحظه اگر که صف فروش باشه و صندوق نتونه فروش داشته باشه، این ضامن نقشه‌بندی میاد این کارو برای صندوق انجام میده. اما خب 1% هم داره میگیره دیگه، عملا 1% از سود شما داره کم میشه به خاطر اینکه این ضامن نقشه‌بندی وجود داشته باشه. خیلی هم الزامی نیست، خیلی گیر این مشکل نمیخورن صندوق‌ها که توی فروششون مشکل داشته باشن. و اینجا هم یک امتیازی داده شده به این صندوق‌ها. امتیاز یک ساله‌شون رو می‌بینید که 3 ستاره، 5 ستاره، 3 ستاره بوده برای مثال، و امتیاز 2 ساله‌شون و تاریخ بروز رسانی این اطلاعات هم می‌بینید. معمولا خیلی نباید دیر بشه این بروز رسانی. اینجا می‌بینید که اکثرا برای 5م بوده بروز رسانیشون و اینها 6م و 7م هم داشتن. خب اینجا بازار بسته بوده، عملا خیلی تفاوتی نداشته با این. بریم ضریب آلفا و بتا بگیم، بعد باز میایم سراغ این صفحه و خیلی کار داریم با این سایت. ضریب آلفا و بتا چیه؟ ببینید ضریب آلفا به ما میگه که سود پورتفولیو نسبت به سود مورد انتظار وقتی هرچی بیشتر میشه اون آلفا بیشتر میشه. به ضریب آلفا بازده فعال هم میگن و عملا هرچی این آلفا میره بیشتر از صفر، یعنی عملکرد اون صندوق و مدیران اون صندوق خیلی خوب بوده و بهتر از انتظارها ظاهر شدن. و طبیعتا هرچی نزدیک به صفر باشه یعنی اونها مطابق انتظار ظاهر شدن و اگر منفی بشه کمتر از انتظار ظاهر شدن. پس آلفا خیلی واضحه، هرچی بیشتر و مثبت بهتر. اما بتا چی؟ ضریب بتا میزان تغییر سود صندوق در مقایسه با شاخص کل بورس. یعنی اگر بتا مساوی 1 باشه یعنی دقیقاً مثل شاخص کل عمل کرده. اگر بتا بزرگتر از 1 باشه یعنی بهتر از شاخص عمل کرده. اگر کوچکتر از 1 باشه یعنی از شاخص کل ضعیف‌تر عمل کرده. اگر بتا 0 باشه چی؟ یعنی اون صندوق سودش هیچ ارتباطی با شاخص کل نداره. مثلا صندوق‌های طلا هیچ ربطی به بورس سهام ندارن، پس طبیعتاً بتاشون هم باید 0 باشه. اما یه چیزی، بتا منفی باشه چی؟ بتا منفی باشه یعنی شاخص کل صعودی بوده و صندوق ضرر کرده، اما وقتی شاخص کل نزولیه صندوق سود کرده. این میتونه یکم جذاب باشه، یعنی ما میتونیم تنظیم کنیم چند
چند تا صندوق داشته باشیم، صندوق‌های متنوع داشته باشیم که وقتی مثلا بازار میریزه، وقتی بورس ریزشیه، ما بتونیم از این صندوق‌هایی که داره عکس عمل میکنه سود بگیریم. پس یاد گرفتیم آلفا هرچی مثبت‌تر بزرگتر بهتر، اما بتا متفاوته و بستگی داره. توی بازار سعودی طبیعیه هرچی بتا بزرگتر بهتر، اما توی بازار نزولی هرچی بتا کوچیک‌تر باشه بهتره، یا اگر منفیه هرچی بزرگتر باشه بهتر. بیایم دوباره سراغ سایت و اینجا ببینیم، اینجا ضریب آلفا رو داریم می‌بینیم که بذارید از بیشتری مرتبش کنیم. ضریب آلفا ثروت آفرین تمدن 43% بوده توی یک سال اخیر که خب بیشترین ضریب بوده و خیلی بهتر از انتظارها عمل کردن. و همینطوری میتونید بیاد این لیست پایینتر هم ببینید، مثلا پالایشی یکم 24% بوده. و از کمترین هم اگر ببینیم صندوق سهامی اهرامی توان مفید منفی 45% بوده و عملا اصلا خوب کار نکردی. یا صندوق مشترک نقش جهان منفی 21% بوده تو سال گذشته. ضریب بتا هم اگر بخوایم ببینیم از بیشترین مرتب کنیم 1.26 بیشترین بوده توسعه اعتماد رفاه و مشترکی یکم و آبان و پالایشی یکم و موارد دیگه. و از کمترین هم بخوایم ببینیم نزد 12 صدم 21 صدم میبینید کم بودن. اینها در مقایسه با شاخص کل خیلی خوب نبودن و ضعیف عمل کردن. ما میتونیم از این قسمت بیایم انواع صندوق ها رو هم جدا ببینیم، مثلا بریم سراغ درآمد ثابت‌ها و یه نگاهی بهشون بندازیم. خب اینجا اطلاعات رو باز هم داریم میبینیم. اینجا میتونیم از بیشترین سود تا کمترین سود رو ببینیم. گنجینه الماس بیمیده 30% سود داده تو سال گذشته و کمترینشون هم ببینیم که خب اینا که ثبت نشدن هیچی، میایم پایینتر. کمترینشون 5% بوده در یک سال که خب صندوق یکم کارگزاری بانک کشاورز بوده که خیلی خوب عمل نکرده و امتیازش هم میبینید 1% بوده. و اینایی هم که میبینید نیکوکاری داره، این صندوق ها بیشتر سودش میره برای بحث خیریه و اگر قصد سرمایه گذاری دارید و میخواید از سودش استفاده کنید طبیعتا نباید اینها رو انتخاب کنید و اینها سود کمی رو در اختیار شما قرار میدن. بیشترش میره مثلا نیکوکاری دانشگاه تهران میره در اختیار دانشگاه تهران قرار میگیره. اما شما مثلا میخواید بیاد یه صندوق درآمد ثابت انتخاب کنید، بهتره که بیاید بازده یک ساله رو نگاه کنید و ببینید که کدوم ها هستن که توی یک سال سود زیادی رو دارن و سایتشون رو باز کنید، اصلا اطلاعاتش رو مشاهده کنید. توی ویدیوهای بعدی هم 2-3 تا سایت دیگه هم بهتون معرفی میکنم که اونجا هم مقایسه‌های خوبی رو داره و میتونید اونجا هم مقایسه بکنید. و مثلا این صندوق رو باز میکنیم، اینجا اطلاعات کلی صندوق رو داده، قیمت صدور و ابطال، مدیرش کیه، چند وقته داره کار میکنه، از زمان شروع چقدر سود داده و سود روزانه، سود هفتگی، ماهانه، 3 ماهه و از آغاز فعالیت اینها رو به ما داده و سایتش رو هم داده. میتونیم سایتش رو هم باز بکنیم، بریم تو سایتش اصلا ببینیم چه خبره، مطالبش رو بخونیم و تصمیم بگیریم که این صندوق مناسب ما هست یا نه. مثلا اینجا هم توی تبلیغاتش نوشته که حداقل بازدهی موثر سالیانه 27.2% و بیایم ببینیم که سال گذشته چقدر بود سودش. توی سال گذشته 25.38% بوده که خب برای امسال توی تبلیغاتشون این عدد رو بالاتر بردن و پیش بینی میکنن که به این اعداد برسن. و عملکرد صندوق هم اینجا داریم که مثلا چه بخشی از صندوق وجه نقد بوده، چه بخشی سپرده بانکی بوده، اوراق مشارکت بوده، 5 سهم اصلی بازار سهام بوده، سایر سهام ها بوده و موارد مختلف رو می‌بینیم که تغییراتی رو هم داشتن توی بخش‌های مختلف و نمودارهای مختلفش رو می‌تونیم اینجا بررسی کنیم. بازدهی صندوق رو می‌تونیم مثلا یک ساله ببینیم چه جوری بوده، اینجا رشد داشته، ریزش داشته و اطلاعاتی رو درباره‌اش به دست بیاریم. برگردیم عقب، بریم صندوق‌های سهام رو ببینیم. خب این رو هم می‌تونیم رتبه بندی کنیم. بازده یک ساله از بیشترین سودی که دیدیم، بیشترین سود این بوده و می‌تونیم یک بار بازده یک ساله بیشترین سود رو دسته‌بندی کنیم، یک بار بیشترین ضریب آلفا رو دسته‌بندی کنیم، یک بار بیشترین ضریب بتا رو دسته‌بندی کنیم و هر کدوم چند تای اول رو مثلا مقایسه کنیم، ببینیم که کدوم ها مشترک بودن توی همه اینها، امتیازاشون رو بررسی کنیم. و همونجوری که گفتم توی ویدیوهای بعد هم یه سری سایت دیگه هم معرفی میکنم، اونجا هم میتونیم مقایسه‌هایی رو داشته باشیم و بعدش تصمیم بگیریم که کدوم صندوق برای ما بهتره. برای این ویدیو کافیه. توی ویدیو بعد تموم میکنیم موضوع صندوق ها رو و دیگه کامل هر مبحثی هست رو میگم توی ویدیو بعد و میریم سراغ مباحث بعدی. ممنونم که تا پایان ویدیو همراه ما بودید. منتظر ویدیو بعدی ما باشید. تا ویدیوهای آینده، خدا نگهدار.